سلام دوستان، اومدیم با ادامه کتاب معجزه شکرگزاری تمرین روز 20 با سرفصل معجزه قلب. شکرگزاری حافظه قلب است. این حرف رو ژان باتیست ماسیو گفته که نمیدونم چی کار است و تو کتابم ننوشته، منم هیچ اطلاعی ندارم. به هر حال لابد تا کنون متوجه شده اید که منظور از شکرگزاری احساس کردن آن با تمام وجود است. چنانچه به این نتیجه دست یابید و وجودتان را سرشار از احساس شکرگزاری کنید، بدون تردید دور و اطرافتان پر می شود از موهبت هایی که نصیبتان می شود و باید به خاطر آنها شکرگزار باشید. سرانجام پس از مدتی که شکرگزار بودید به صورت ناخودآگاه آن را در قلب خود احساس خواهید کرد. در تمرین امروز می‌کوشیم که مدت دستیابی به این سطح از شکرگزاری را کاهش دهیم. این تمرین را انجام می‌دهیم تا با تمرکز بر قلبمان احساس شکرگزاری را به اعماق وجودمان بفرستیم و در قلبمان جای دهیم. تحقیقات نشان می‌دهد که وقتی شکرگزاری می‌کنید ضربان قلبتان منظم‌تر می‌شود و سیستم ایمنی بدنتان را افزایش می‌دهید. شاید هنگامی که اولین بار به این تمرین مشغول می‌شوید کمی از وقتتان را بگیرد، اما بدون تردید ارزشش را دارد. کافی است چند بار این تمرین را انجام دهید و متوجه منظور من بشوید، زیرا با هر بار انجام دادن آن احساس شکرگزاری در وجودتان نیرومندتر می‌شود. برای تمرین معجزه قلب تمام توجهتان را متوجه قلبتان کنید. هنگام انجام این کار چشمانتان را ببندید. در این صورت می توانید تمرکز بیشتری داشته باشید. همه فکرتان را متوجه قلبتان کنید و در ذهنتان واژه شکرگزارم را تکرار نمایید. هنگامی که چندین بار این کار را انجام دادید دیگر نیازی به بستن چشمانتان نیست، گرچه در هر حال وقتی چشمانتان را میبندید بهتر میتوانید شکرگزاری را احساس کنید. اکنون چند روش به شما پیشنهاد میکنم که به وسیله آنها زودتر میتوانید به اعجازی دست یابید که میخواهید. دست راستتان را روی قلبتان بگذارید و در حالی که به قلبتان تمرکز کرده اید در ذهنتان شکرگزاری کنید. همچنین می توانید تصور کنید که این واژه در قلبتان شکل می گیرد تا ذهنتان. فهرستی را که از 10 آرزویتان تهیه کرده اید بردارید و تمرین معجزه قلب را با هر یک از آنها انجام دهید. می توانید هر آرزو را با صدای بلند بخوانید یا در ذهنتان تکرار کنید. پس از خواندن هر جمله چشمانتان را ببندید و در حالی که کاملا روی قلبتان تمرکز کرده اید شکرگزاری کنید. پس از آنکه تمرین معجزه قلب را برای هر یک از آرزوهایتان انجام دادید، نه تنها می توانید احساس شکرگزاری را با تمام وجودتان احساس کنید، بلکه به این ترتیب توانستید احساس شکرگزاریتان را در مورد 10 آرزوی اولتان نیز افزایش دهید. برای اینکه زودتر به آرزوهایتان برسید باید هر روز این تمرین را انجام دهید و چنانچه تعداد تمرینات معجزه قلب شما به 2 بار در روز برسد خیلی زودتر می توانید تاثیر آن را در زندگیتان مشاهده کنید. پس از چند بار انجام این تمرینات به زودی در میابید که چقدر این احساس در وجودتان ریشه دوانده است که میزان آن ارتباط مستقیمی با عمق احساس شکرگزاریتان خواهد داشت. یعنی هر قدر صادقانه و صمیمانه تر شکرگزاری کنید اثر آن زودتر پدیدار خواهد شد. این احساس را ابتدا در قلب خود احساس می‌کنید یا وجودتان لبریز از شادی و آرامش می‌گردد و اشک در چشمانتان حلقه می‌زند. در هر حال احساس لذت بخشی را تجربه می‌کنید که در زندگیتان بی سابقه بوده است. خب دوستان، رسیدیم به تمرین شماره 20 با سرفصل معجزه قلب. شماره 1: نعمت‌هایی را در زندگیتان بشمرید که به شما ارزانی شده است. فهرستی از 10 موهبتی در زندگیتان دارید تهیه کنید و پس از اینکه هر یک از موارد را خواندید 3 بار واژه شکرگزارم را تکرار کنید و بکوشید که این کار را صادقانه و صمیم قلب انجام دهید. شماره 2: تمام توجهتان را روی قلبتان متمرکز کنید. شماره 3: چشمانتان را ببندید و در حالی که روی قلبتان تمرکز کرده اید در ذهنتان شکرگزاری کنید. شماره 4: فهرستی از 10 آرزوی برترتان را بردارید. پس از خواندن هر یک از آرزویتان چشمان خود را ببندید، ذهنتان را متوجه قلبتان کنید و سپس واژه شکرگزارم را بر زبان آورید. شماره 5: پیش از خواب
خواب بهترین اتفاقی که در طول روز برایتان اتفاق افتاده به یاد آورید و به خاطر آن شکرگزاری کنید. مرسی دوستان از همراهیتون. تا سلام دیگر، بدرود.